بسم الله الرحمن الرحیم. سورة الانفطار مکیه. سوره انفطار هم از جمله سوره های مکی هست. این سوره ها چون در اوایل وقتی که نازل می شد و مشرکین بوده و اینا به قیامت و روز آخرت یا ایمان نداشتن، این سورت ها با اینمی قوت خود بر از اینا امو قیامت بیان میکنه و عذاب آخرت بیان میکنه تا که انسان ها متوجه شوند. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت، یعنی هنگامی که اذا السماء، وقتی که آسمان، انفطرت، شکافته شوه، و اذا الکواکب انتثرت، و وقتی که کواکب، ستاره ها، انتثرت. نثر چی را میگن؟ یکی مثلا ما و شما چی داریم؟ نه نظم داریم، یکی نثر داریم. نظم چی را؟ که یک چیز را تنظیم میکنی، جمع میکنی، منظم میسازی. حال ستاره ها چی هستن؟ منظم هستن. نثر چی میگه؟ شما مثلا در دستان یک مشت پول یا یک چیز میگیرم اما تو میپرتین و یه طرف میفتن، یعنی ستاره ها چی میشن؟ نظام از بین میره و ستاره ها چی میشن؟ انتصر، توتا میشه و هر طرف میفتن، اون طرف اون طرف، گد ود. روز قیامت است. و اذا البحار فجرت، و اذا، و هنگامی که البحار و بحرها فجرت، با هم چی میشن؟ با هم خلط میشن. حالا مثلا دو تا بحر از بعض جا هست که بینهما برزخ لا یبغیان میگن، لکن روز قیامت بازی بحرها کلش با هم چی میشن؟ خلط میشن و گدوت میشن. نظام و سیستم از بین میره. قیامت است. و اذا القبور بعثرت، و وقتی که قبرها چی میشه؟ بعثره یعنی زیر و زبر میشه، گدوت میشه، میخیزن از بین قبرها انسان ها. علمت نفس ما قدمت و اخرت. بازی روز قیامت روز است که بازی انسان میفهمه ما آنچه را که قدمت، تقدیم کرده، پیش از خود، او اخرت، یا پس از خود مانده. الله متعال میگه یا ایها الانسان، ای انسان، ما غرک بربک الکریم، چی چیزی تو را مغرور ساخت، چی چیزی تو را فریب داد؟ بربک الکریم، درباره رب کریمت. الذی، و ذاتی که خلقک، تو را خلق کرد، فسواک، با تو را مساوی ساخت، فعدلک، تو را برابر ساخت، فی ای صورت ما، در هر صورتی که شاء خواست، رکبک، تو را ترکیب کرد. یعنی انسان با هر شکلی که خواست، الله متعال کلشی تصویر از جانب چی است؟ از جانب الله هست. می خاطر برای کسایی که با الله مشابهت میکنن، زیاد تصویر میگیرن و عکس میگیرن و مجسمه جور میکنن، یا باز برشان سختترین عذاب داده میشه. چرا؟ که یکی از صفات الله را اینا برای خود چی میکنن؟ نسبت میدن. مصور که از الله هست. فی ای صورت ما شاء رکبک، تو را ترکیب نمود. کلا بل تکذبون بالدین، کلا، نچنین است. لیس الامر کما زعمتم بل تکذبون بالدین، بلکه شما کسانی هستین که تکذیب میکنین به روز قیامت، به روز جزا. و ان علیکم لحافظین، یقینا که بالای شما چی است؟ لحافظین، محافظان از جانب الله هست. کراما کاتبین، کسایی هستن این ملائکه که کراما، بسیار با کرامت هستند، بسیار با عزت هستند. کاتبین، نویسنده ها که اعمال شما را با بسیار عزت و با بسیار دقت و با بسیار امانت نوشته میکنه. شما خو بی تفاوت نباشین که ولی عمل من میکنم، عمل من نوشته نمیشه. یعلمون ما تفعلون، این ملائکه میفهمن آنچه که شما انجام میدین، چون 24 ساعت که شما میباشن. از این خاطر هر فعلی را که شما کردین، اونا امرای شما او فعل شما را میدانن. ان الابرار، یقینا که انسان های نیک، لفی نعیم، باز در نعمت ها می باشن. و ان الفجار، و یقینا که انسان های فاجر، یکی فاسق است یکی فاجر است. این فجار جمع فاجر هست. فرق بین فاسق و فاجر چی است؟ فاسق کسی است که یک عمل، یک گناه را یک مرتبه میکنه، باز را ترک میکنه. با یک دفعه انجام دادن یک گناه انسان فسق، خرج عن طاعت الله، یس طاعت الله خارج شد یک دفعه. باز اگر ای را همه روزه تکرار کرده میره، بازی به چی مبدل میشه؟ از فاسق مبدل میشه به فاجر. بسیار خطرناک است. و ان الفجار، و یقینا که فاجرا که هستند، لفی جحیم، در جهنم می باشند. این بعضی اوقات فسوق و فجور که است در امور عملی هست، بعضی اوقات در امور اعتقادی می باشند.
اینالی فجاره که باز در عقیده باز از طاعت الله خارج میشن، توحید قبول نمیکنن، احکام توحید قبول نمیکنن، به ضد توحید کار میکنن، به عوض الله به مخلوق رکوع میکنن، به مخلوق سجده میکنن، به نام مخلوق نظر میکنن. اینا فاجرای اعتقادی هستند. بازی جایشان در کجاست؟ لفی جحیم. اینا باز در جهنم میباشن. یصلونها، چه وقت اینا در دوزخ برده میشن؟ الله برشان فرصت میده، میشه این بنده توبه بکنه، رجوع بکنه، پس عقیده خود جور بکنه، از تکبر، تعصب، خودخواهی از این گپا خود دور بسازه. اینال الله متعال برش فرصت میده و اگر این توبه نکرد باز یصلونها، داخل میشن در امی جهنم. یوم الدین، در چه وقت؟ در روز قیامت. و ما هم عنها بغائبین، و نیستن ایشان آنها از آن چیزی که میکنن بغائبین، غائب یا دور نیستن. و ما ادراک ما یوم الدین، و چی چیز داند تو را ما یوم الدین، که روز قیامت، روز جزا چی است؟ ثم سپس ما ادراک، چی چیز به تو دانند که ما یوم الدین، که روز قیامت چیست؟ یوم، الله متعال میگه روز است که لا تملک نفس لنفس شیئا، که مالک شده نمیتواند هیچ نفسی از نفس دیگی شیئا، هیچ چیز را. هیچ کس برای هیچ کس کمک کرده نمیتونه. تنها ای که مثلا مسئله شفاعت است، شفاعت برای مؤمنین مخلص هست که از پیشان اشتباه شده است. اما برای از این کافرها کس باز هیچ کافر از هیچ کافر دفع کرده نمیتونه، و حتی پیغمبر نمیتونه که شفاعت کافر بکنه، شفاعت مشرک بکنه، شفاعت مرتد بکنه، شفاعت منافق بکنه، نمیتونه. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ لله، یعنی حکم و حکومت و اوامر قضاوت میکنه یومئذ، در روز قیامت، لله، خاص برای الله هست. الله هست که فیصله کننده تمام امور هست.